سلام، وقتتون بخیر. اگر که چه داخل کانادا هستید چه بیرون کانادا و اینادمیسیبل شدید، مثلا به دلیل اظهار خلاف واقع، ارائه اسناد جعلی، عدم رعایت مقررات مهاجرتی و مسائل اینچنینی، این ویدیو تحلیلی امروز مال شماست. امروز به صورت مفصل میخوایم که در مورد TRP صحبت بکنیم، ببینیم TRP چیه، چه فرایندی رو طی میکنه، برای چه دسته از داوطلب ها مفید هست، چه آثاری داره، چه کاری باید بکنیم که TRP بگیریم و چه کارهایی نباید بکنیم. باز مثل در واقع ویدیوهای تحلیلی که آماده میکنیم، چون که میخوایم که مطالب دقیق و کامل باشه، سعی میکنیم که از یادداشت‌هایی که از قبل من آماده کردم برای کار بهره ببریم. نکات خیلی زیاده، نکات ریزی هم داره، به همین دلیل لازم بود که من یه چیزی مثل یه لسن پلنی رو آماده بکنم و این کار رو هم انجام دادم. سعی میکنم که بر اساس اون پیش برم. TRP دوستان با TRV، با اینکه خیلی به هم شبیهن، متفاوته. TRV در واقع Temporary Resident Visa هستش که شامل ویزاهای ویزیتوری، ویزاهای تحصیلی و ویزاهای کاری میشه. خودش یک استاتوس یا یک وضعیت اقامتی هستش در کانادا. ولی TRP مقوله دیگریه. TRP مال کسیه که مال داوطلب‌هاییه که به یه دلیلی اینادمیسیبل شدن، ممنوع الورود شدن به کانادا. ولی با اینکه ممنوع الورود هستن، حالا چه داخل کانادا رو مثلا مشمول این عنوان اینادمیسیبیلیتی شدن، چه بیرون کانادا و میخوان بیان داخل، دلایلی در دست دارن که میگن که ما بودنمون تو کانادا توجیه داره. مثلا یه خانواده‌ای رو فرض کنیم که خانم و بچه تو کانادا، حتی بعضی وقتا ممکنه این بچه اصلا تو کانادا به دنیا اومده و کاناداییه و پدر خانواده به هر دلیلی اینادمیسیبل شده، مونده بیرون از کانادا، یا توی کانادا دستور اخراجش صادر شده و این آدم میگه که درسته که من ممنوع الورود هستم، ولی دلایلی وجود داره، مثلا این بچه‌ای که اینجا به حضور من نیاز داره یا خانواده‌ای که به حضور من نیاز داره، همسرم که مریضه، مثال‌های از این دست، حضور من در کانادا لازم هست. درسته که من اینادمیسیبلم، ولی به من اجازه بدید که بیام کانادا، یا اگه تو کانادا هستم تو کانادا بمونم. این همون TRPیه که امروز می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. پس ما تو بحث TRP با مقوله ممنوع الورودی دائم سر و کار داریم. پس اینطور نیست که ممنوع الورود شدن آخر دنیا باشه، ولی بدونیم TRP کار آسونی نیست. به همین دلیله که کمتر میریم سراغش. در واقع ادله و فرایندش خیلی خیلی پیچیدگی داره. یه جورایی به اچنسی که قبلا تحلیلی در موردش صحبت کردیم بی‌شباهت نیست. اینجا هم نقش وکیل و اون تجربهش و دانشی که از کیسای قبلی داره خیلی خیلی پررنگ میشه، خیلی متفاوته با چند تا فرم پر کردن برای یکی از برنامه‌های روتین مهاجرتی. عرض کنم به حضورتون که یکی از مهمترین نکاتی که باید توجه داشته باشیم اینه که توی اون عناوینی که موجب ممنوع الورودی میشه، میدونیم که بعضیاش به جرائم ربط داره. حالا وقتی که ما درخواست TRP میکنیم، ما باید به آفیسر اثبات کنیم که اولا خب حضور ما در کانادا به چه دلیلی لازم هستش، ثانیاً ریسک ناشی از حضور ما تو کانادا زیاد نیست. یعنی حضور من در کانادا موجب نمیشه جامعه کانادا به خطر بیفته، من مثلا کار مجرمانه ای انجام نخواهم داد یا چه میدونم فعالیت‌های مخرب، این چیزهایی که عناوین تروریستی و اینها بهش میخوره انجام نخواهم داد اگر منو راه بدی تو کانادا. اصل حرف این هستش. پس خیلی خیلی مهمه که این منافع حضور من در کانادا اووروی کنه، سنگینیش بیشتر باشه نسبت به اون ریسک هایی که به جامعه کانادا میتونه تحمیل کنه. یک در واقع متقاضی TRP وقتی درخواست میکنه، دست آفیسر هست که بهش چه مدت TRP بده. TRP رو میتونن از یه روزه بدن که البته خیلی کم رخ میده که مثلا به یه نفر یه TRP یه روزه بدن، چند روزه، مثلا یه ماهه، تا 3 ساله. بیشتر از 3 سال هم اصولا TRP صادر نمیشه. کلاً هم TRP هایی که برای فرض سابقه مجرمانه، مثلا مثل رانندگی در حال مستی و اینها رو تصور کنید، یا
میس رپرزنتیشن صادر میشه یه ذره پیچیدگیش بیشتر از حالتیه که TRP به دلیل عدم رعایت مقررات مهاجرتیه. میدونیم که اگر کسی مقررات مهاجرتی رو رعایت نکنه هم ممکنه ممنوع الورود بشه. مثلا کسی اوورستی کنه، ویزاش یه مدتی داره بیشتر از اون بمونه، ریستور هم نکنه، یا به شرط هایی که توی پرمیتی که باهاش تو کاناداست به اون شرط هایی که تو اون درج شده توجه نکنه. مثلا مجاز نبوده کار کنه، کار کرده باشه، مجاز نبوده کار فلان حوزه رو انجام بده، رفته تو همون حوزه‌ای که ممنوعه کار کرده، مجاز نبوده درس بخونه، رفته درس خونده. این قسم آخر که عدم رعایت مقررات مهاجرتیه، TRPش یه مقدار آسان‌تر از اون اشکال دیگه انجام میشه. TRP رو هم میشه از داخل کانادا انجام داد، هم از بیرون کانادا. اونی که داخل کاناداست حرفش اینه که آقای دولت کانادا اجازه بده که من بمونم تو کانادا. اونی که بیرون کاناداست داره میگه که درسته که من ممنوع الورودم، ولی به این دلایل اجازه بده که من موقتا وارد کانادا بشم، کار مهمی دارم. TRP اوتساید کانادا میتونه ات POE باشه، یعنی پورت آف انتری باشه. ممکنه که این اتفاق افتاده، ما اصلا کیس مشابه این رو فکر میکنم پارسال بود که داشتیم. در واقع داوطلب اومده مرز، تو سوال جوابی که آفیسر مرزبانی باهاش داره میکنه متوجه میشه که ایشون مثلا اظهار خلاف واقعی تو پروندهش داره، ایشون این ادمیسیبل میشه، ولی حالا به یه دلیلی ممکنه آفیسر قانع بشه که ایشون رو راه بده. اینجا TRP رو ات POE در واقع در پورت آف انتری صادر میکنن و بهش میدن. TRP هایی که توی پورت آف انتری صادر میشه برخلاف سایر انواع TRP در واقع اورالیه، اپلیکیشن فرم نداره، شفاهی داره درخواست میشه. خیلی وقتا هم حتی دیدیم تو بعضی از کیس‌ها که خودمونم اینوالو بودیم، خود آفیسر در واقع چراغ سبز رو نشون میده که میخوای برای TRP صادر کنم، حالا این دفعه بری تو. و این اتفاق اگر که میفته باز هم بی نیاز از وکیل نیستیم. بعضی وقتا بعضی از داوطلبا انتخاب میکنن که حالا که اونجا تو مرز گیر افتادن زنگ بزنن به یه وکیل. ما مورد مشابه این رو یکی دو بار داشتیم و ما از راه دور تلفنی داریم راهنمایی های حقوقی رو میدیم بهش برای این درخواست شفاهی که داره ارائه میده. دیگه این که ببینید TRP اینساید کانادا میتونه در واقع یه جور دوباره TRP گرفتن باشه. TRP رو نمیشه اکستندش کرد، اکستند به معنای خاص کلمه، برخلاف TRV که میشه اکستندش کرد، ولی میشه دوباره یا چند باره درخواست کرد، چه توی کانادا باشیم چه بیرون کانادا باشیم. و TRP که داخل کانادا داریم برای دفعه دوم و سوم درخواست میکنیم، راستش بخواید برخلاف تصور خیلی‌ها سخت‌تر از TRP که برای چندمین بار داریم از بیرون درخواست میکنیم. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که میدونیم تو TRP آفیسر حرفش اینه که خب شما این ادمیسیبلی، اگه تو کانادایی بفرما برو بیرون، اگه بیرونی نیا تو. حالا من اگه بهش دارم میگم که یه TRP دوم یا سوم به من بده، یه سوالی که آفیسر تو ذهنش هست اینه که این چه اصراری داره که حتما بمونه؟ خب میتونه بره بیرون کانادا، از بیرون دوباره درخواست کنه بیاد تو کانادا. من و شما به عنوان مهاجر و داوطلب ممکنه که این حرف خیلی برامون معنا نداشته باشه، بگیم خب موندنه برای من مهمه برم بیرون که چندین ماه بیرون میمونم یا ممکنه چند سال حتی. ولی آفیسر لزوما اینطور نگاه نمیکنه. آفیسر میگه شما سیمپلی به راحتی به سادگی میتونی از کانادا خارج چی دوباره درخواست کنی، چه اصراری داری که بمونی؟ برای اثبات این اصرار یه وقت می‌بینیم ما چند صد صفحه باید مدرک و توضیح و مستندات بذاریم و این کانسرن آفیسر رو بتونیم پوشش بدیم. TRP از یک زاویه دیگه به دو دسته تقسیم میشه. TRP استند الون داریم و TRP که با یه اپلیکیشن دیگه در واقع درخواست میکنیم. TRP استند الون در واقع درخواست ما فقط خود TRPه، ولی بعضی وقتا TRP به علاوه یکی از انواع پرمیت، مثلا ورک پرمیت یا استادی پرمیت درخواست میکنیم، یا حتی ممکنه با H&C در واقع این رو در کنار هم درخواست بکنیم. یکی از نکاتی که باید حتما کاور کنیم توی این اپلیکیشنی که داریم میدیم این هستش که ما به دلیل این ادمیسیبل شده بودیم، ما چه تلاش هایی برای رفع اون این ادمیسیبلیتی کردیم. مثلا من بدون مجوز کار کردم و این ادمیسیبل شدم، حالا باید اثبات کنم که من دیگه اون نقض قانون رو نکردم.
یا مثلا از طریق یه آژانسی اقدام کرده بودم برای من اسناد جعلی گذاشته بود، من رفتم از اون آژانس شکایت کردم، کلین هندزمو دارم نشون میدم به آفیسر، اسناد این شکایتم رو دارم میذارم که ببین درسته که من دچار میسرپ شدم ولی تقصیر من نبود و من هم اقدام قانونی رو براش انجام دادم. یه نکته که یادمون باشه این که کسی که TRP داره، همونطور که گفتیم خب این خودش یه استاتوس نیستش، به همین دلیل هم مینتین استاتوس نداره. این آدم اینادمیسیبل میمونه. درسته که راش میدن بیاد کانادا، حتی اگر که TRPش بالای 6 ماه باشه میتونه درخواست ورک پرمیت هم بکنه، ولی اینادمیسیبل باقی میمونه. اینادمیسیبل شدن با یک دلایلی اومده و با دلایل قانونی میتونه بره. صرف این که ما TRP گرفتیم ما رو از اینادمیسیبیلیتی در نمیاره و این اینادمیسیبیلیتی ممکنه مثلا تو PR و اینها گریبان ما رو بگیره. همونطور هم که گفتیم اگر کسی طول دوره TRP که گرفته بالای 6 ماه باشه میتونه درخواست ورک پرمیت یا استادی پرمیت هم بکنه، ولی زیر 6 ماه باشه نمیتونید همچین درخواستی رو بکنید. اگر هم کسی با TRP، حالا جزئیاتشو به زودی خواهیم گفت، بیش از 3 سال تو کانادا بمونه، یعنی دست کم 3 سال بمونه، اصلا میتونه مستقیم درخواست PR بکنه. دیگه نه روش امتیازیه، نه زبان میخواد، نه مثل خود TRP دیسکریشنریه. یعنی یادمون باشه TRP یه وجه اشتراکش با اچنسی همینه، اختیارات آفیسر توی دادن TRP و اچنسی، موافقت با اچنسی خیلی اختیارات گسترده ای هستش. ولی اگر یه نفر TRP رو گرفت 3 سال تو کانادا موند، دیگه اون PRی که درخواست میکنه اون دیگه دیسکریشنری نیست، اونجا دیگه آفیسر اختیاراتش نقشی رو بازی نمیکنه. اگه آفیسر نتونه دلایلی بر رد درخواست بیاره باید PR داوطلب رو صادر کنه. یادمون باشه آفیسری که داره به ما TRP میده خیلی چیزها داره تو ذهنش میگذره. مثلا یکیش اینه که به این داره فکر میکنه که من دارم به کسی که اصولاً ممنوع الورود به کانادا یک میانبر به PR میدم. درسته که ممکنه TRP که میده 3 ساله نباشه و باهاش مستقیم نشه PR گرفت، ولی به این داره فکر میکنه که یه TRP اگه الان 1 ساله داد، بعد شما یه دونه 1 یا 2 سالش رو بعداً تونستید دوباره بگیری، عملاً راه شما برای PR باز شده، شمایی که اصلاً قرار بود ممنوع الورود به کانادا باشی. پس خیلی احتیاط میکنن آفیسرها توی صدور TRP بایپسیه برای PR در این حالتش. به همین دلیل هم هست که با اینکه آفیسر تا 3 سال میتونه TRP بده، به ندرت میبینیم که مستقیما 3 ساله رو بده. اغلب کسایی که با TRP 3 سال موفق میشن تو کانادا بمونن، در واقع برای دومین یا سومین بار یا چندمین بار درخواست TRP میکنن و موفق میشن. بعد اینا که به هم دوخته میشه 3 سال یا بیشتر. حالا که 3 سال با TRP طرف تو کانادا مونده، مستقیم درخواست PR میکنه. همونطور که گفتیم دیگه به این نوتامون مراجعه کنیم. یکی از چیزایی که آفیسر بهش توجه میکنه اینه که من این آدم رو راه ندم تو کانادا، یه تبعاتی داره، راه بدم یه تبعاتی داره. بعضی وقتا راه ندادن یک داوطلب به کانادا حتی میتونه مثلا به رسوایی رسانه‌ای تبدیل بشه. مثلا یه کسی اینجا داره در تنهایی خودش به دلیل بیماری میمیره، بعد تنها فامیلش، تنها عضو خانوادهش به دلیل یه میسرپ راش نمیدن بیاد تو، بعد این میتونه اصلا رسوایی رسانه‌ای درست کنه یا مسائل دادگاهی برای دولت کانادا درست کنه. به همین دلیل آفیسر به این چیزها هم پشت پرده داره توجه میکنه. اهدافی که قانون مهاجرت کانادا یا ارپا داره، اون رو هم آفیسر بهش توجه میکنه. حالا این آدم یه نقض مقررات مهاجرتی کرده، یه میسرپی کرده، ولی باید ببینم آیا اینجا جایی هست که من بهش اجازه بدم بیاد و خانواده به هم دوباره بپیوندن، ریونیفای کنن. در واقع اینا چیزاییه که آفیسر میتونه بهش توجه کنه. بعد به سوابق فرد خیلی توجه میکنه، اینکه آیا این یه پترن و الگویی از رفتار ناقض قانون این آدم داشته یا نه، آیا یه دونه میسرپ کرده یا همش هی پشت سر هم میسرپ کرده. به همین دلیل هست دوستان که کسایی که حالا آژانس هر کی براشون اسناد گذاشته یا خودشون دروغ چیزی رو گذاشتن، ما بهشون توصیه میکنیم در اولین فرصتی که میفهمید که دروغ گفته اید یا اسناد جعلی به جای شما دادن، اینو اصلاح کنید. بعضیا میگن آخه ما اینو درستش کنیم حالا آفیسر مچمون رو میگیره میسرپ میشیم.
به این دلیله که مهمه که شما از هر جایی ضرر بگیرید منفعته، از هر جایی که فهمیدید یک کار خلافی رو کرده اید از اونجا متوقفش کنید، به نفع خودتونه، چه میسرب باشه، چه نقض مقررات مهاجرتی باشه. طرف اینجا با ویزیتور رکورد اومده، بچهش رو فرستاده مدرسه، بعد یادش رفته ویزیتور رکوردش رو تمدید کنه، 1 سال 2 سال گذشته، بهش میگیم که آقا بیا باید TRP درخواست کنی یا از کانادا خارج شی، بلند میشه میره به نماینده مجلس مراجعه میکنه. این اصلا راهش نیست هیچی. شما فرصت داشتی کارکت کنی، درست کنی اقدام غلطت رو، فرصت رو داری میسوزونی و راه رو برای اقدامات بعدی مثل این قضیه TRP هم یه جورایی داری میبندی، چون تو TRP به سابقه قانونگرایی شخص توجه میشه. بعد دیگه به چه چیزهایی آفیسر بگم توجه میکنه؟ ببینه که آیا مثلا طرف تلاش کرده که اون مشکلاتی که براش پیش اومده رو رفع کنه یا نه، مثل همون قضیه شکایت از جائل و اینها که بگم، یا مثلا توی محکومیت‌های کیفری بحث ریهابیلیتیشن. دیگه بهتون از این نکات باز بگم، نکات جزئی که ممکنه آفیسر مد نظرش باشه، اینکه طرف اگر بمونه تو کانادا آیا میتونه خودش رو ساپورت کنه، آیا توان مالی ساپورت کردن خودش رو داره. اینم یکی از نکاتیه که در صدور TRP، هم TRP اول هم تو TRP های بعدی برای موندن در کانادا آفیسر بهش توجه میکنه. درس خوندن، کار کردن، چه درس خوندن و کار کردن قبلی در کانادا، چه پلنی که برای از اینجا به بعد داریم، اینا خیلی میتونه کمک بکنه. فعالیت‌های داوطلبانه تو جامعه کانادا میتونه اون کاراکتر طرف رو معرفی کنه. توصیه میشه که اینها رو هم انجام بدیم، هم اسنادش رو بذاریم تو پرونده. تو خیلی از پرونده ها ما اینها رو میذاریم و فایده هاش رو هم دیدیم واقعا. TRP که در واقع از بیرون کسی درخواست میکنه و صادر میشه، میتونه به صورت مولتیپل هم صادر شه. یعنی اینطور نیست که سینگل انتری باشه یه بار طرف وارد شه دیگه نتونه خارج بشه. اگر که مولتیپل باشه طرف میتونه باهاش وارد و خارج هم بشه، هیچ مشکلی هم نداره. ولی اگر اون قضیه 3 سال مد نظر بود، تعداد روزهایی که تو کانادا بوده با TRP مبنا خواهد بود. اگر سینگل انتری باشه، داوطلبی با سینگل انتری اومد کانادا، بعد از کانادا خارج شد رفت بیرون، برای ورود مجدد دوباره باید اقدام کنه. یعنی یا باید این ادمیسیبیلیتیش رفع شده باشه یا باید دوباره TRP درخواست بکنه. نمیتونه بره TRV درخواست بکنه، یادمون باشه. خب همونطور که گفتیم TRP اکستنشن نداره. قبل از اینکه اکسپایر بشه، اگر TRP هولدر هستید تو کانادا هستید، نذارید تموم بشه بعد درخواست کنید. حتی نذارید برای روزها و هفته‌های آخر، دست کم 3-4 ماه قبل از پایان اعتبار TRP فعلیتون برای TRP جدید اقدام کنید. TRP رو وقتی درخواست میکنید پیپر بیسد هستش و یه جورایی به قول ما و همکاران در واقع یک بلک هوله، یک سیاهچاله است. انگار که ما اینو پست میکنیم میره توی یه سیاهچاله‌ای، حالا کی از اونجا به ما فیدبک بدن. پروسسینگ تایمش میتونه 4 ماه، 5 ماه، 6 ماه، بک‌گراند چک بخوره 10 ماه، 12 ماه طول بکشه. پس زودتر اقدام بکنید. توی این درخواست حتما منشن کنیم که TRP مون کی داره اکسپایر میشه، به چه دلیل من نیاز دارم TRP جدید بگیرم و بمونم. اگر که بستگانی داریم که تو کانادا هم کسالتی چیزی دارن، حتما اسنادش رو بذاریم. تعداد دفعاتی که میشه TRP درخواست کرد هیچ محدودیتی نداره. یعنی اینطور نیست که 2 بار یا 3 بار یا 4 بار درخواست کردیم دیگه تمام بشه. هر چقدر که دلمون بخواد میتونیم درخواست کنیم. آفیسر هم خب طبیعیه که اختیاراتی داره برای صدور یا عدم صدورش. TRP مثل TRV هر لحظه‌ای ممکنه کنسل بشه. فکر نکنیم که اگه به ما یه TRP دادن مثلا به مدت 1 سال، دیگه تو این 1 سال نمیتونن کنسل کنن. به هر دلیل موجهی آفیسر ممکنه اینو کنسل کنه، به خصوص اگر گراوند یا زمینه‌های دیگر این ادمیسیبیلیتی کشف کنه. این اتفاق زیاد میفته. یعنی یه کسی میاد میگه آقا ببخشید من اونجا اسناد جعلی برام گذاشته بودن، منم نمیدونستم، اینم دلایلش دلیل دارم برم کانادا، به من TRP بدید. TRP میدن. بعد کاشف به عمل میاد که نه فقط اونجا دروغ گفته بوده، توی یه اپلیکیشن 3 سال پیش هم دروغ گفته بوده یا مدرک جعلی گذاشته بوده، یا دفعه قبل که تو کانادا بوده بی اجازه کار کرده، بی اجازه درس خونده، یا سابقه کیفری داشته، رانندگی در حال مستی داشته.
اینجا ممکنه که جلوتر از موعد کنسل بشه. اگر کسی رفیوجی کلیم داشته باشه، ادعای پناهندگی داشته باشه، بعد رد بشه یا اپیل نکنه، باید 12 ماه از اون ردی کلیم رفیوجیش رد شه تا بتونه درخواست TRP کنه. بعد این 12 ماه در مورد DFN ها دسته خاصی از رفیوجی ها هستن که حالا موضوع یه ویدیو دیگه است، جداگانه بهش میپردازیم. این 5 ساله، این 12 ماه یا 1 سال، 5 ساله، باید 5 سال صبر کنن. و چجور باید 5 سال اگر که تو کانادا هستن سروایو کنن و بمونن، خودش واقعا کار بسیار بسیار سختی هستش. یادمون باشه اون چه که دلیل رفیوجی کلیم محسوب میشه رو مستقیما نمیشه به عنوان دلیل TRP گذاشت. یعنی اگر کسی میگه جون من در کشور خودم در خطره، باید بره اعلام پناهندگی بکنه، حالا یا قبول میشه یا قبول نمیشه، ولی نمیتونه به این استناد TRP درخواست کنه. اینها رو نباید با هم میکس کنیم. همونطور که گفتیم میشه بیش از یه سرویس رو خواست. در واقع TRP های استندالون در واقع TRP هایی هستن که فقط TRP میخوایم، ولی میشه TRP رو با یک سرویس دیگه مثل ورک پرمیت یا استادی پرمیت درخواست کرد. در این حالت باید اسناد ورک پرمیت یا استادی پرمیت رو هم صحیح و پراپرلی درست کنیم و با هم بذاریم و پیپر بیس هم بفرستیم بره. اگر کسی میخواد 3 سال مونده تو کانادا، البته اون 3 سالی که گفتم تو بعضی از فرض‌ها 5 ساله ها، یه جدولی داره که زمینه‌های مختلف رو 2 دسته کرده، تو بعضیا 3 سال باید طرف مونده باشه تو کانادا، تو بعضیا 5 سال. حالا ما فعلا در مورد 3 ساله داریم صحبت میکنیم. اگر کسی میخواد به استناد این 3 یا 5 سال در واقع درخواست PR کنه، اولا خب باید ثابت کنه که این مدت رو تو کانادا بوده. طبیعتاً باید ثابت کنه که مشکل امنیتی یا کریمینالیتی چیزی تو این مدت درست نکرده. باید ثابت کنه که در واقع سعی کرده اون مشکل اولیه‌ای که باعث اینادمیسیبیلیتی اولیه شد و برای اون TRP گرفت، اون رو هم سعی کرده حل بکنه. همونطور که گفتیم مدرک زبان هم لازم نیستش برای این کار. یعنی پیاری که اینطور میگیره داوطلب مثل پناهندگی، مدرک زبان نمیخوادش. اگر کسی TRP میخواد و ساکن کبک هست، CSQ لازم داره. این نکته رو یادمون نره. درسته که یه چیز فدرال هستش، ولی برای کسایی که ساکن کبک هستن این CSQ لازم هستش. کسی که در واقع تو کاناداست ممکنه که ریمووال هیرینگ بهش بخوره. اگر یا TRPش اکسپایر شده، اقدام نکرده برای رینو کردنش، پس اگر ما یه TRP داریم برای 1 سال، بعد وایسادیم 1 سال و 1 روز شد، 1 سال و 1 ماه شد، ریمووال هیرینگ به ما خواهد خورد و دادگاه میذارن که ما رو از کانادا اخراج کنن، یا اون کاندیشن هایی که تو TRP مون اومده بوده رو نقض کنیم، یا مثلا ورک پرمیتی که کنار TRP به ما داده زیرش چند تا شرط داره اونها رو نقض کنیم. اینجا ممکنه ما ریمووال هیرینگ بهمون بخوره. یادمون باشه اگر یکی از اعضای یه خانواده که میگیم زوجین رو میگیم و بچهای 22 سال اینادمیسیبل باشن، به احتمال زیاد ممکنه کل اعضای خانواده اینادمیسیبل بشن. میدونیم این همیشه اتفاق نمیفته، ولی اگر اینطور بشه پس برای همه باید TRP درخواست کنیم. همه این درخواست‌های اعضای خانواده رو باید توی یه پاکت بذاریم بفرستیم و برای هر کدوم هم اپلیکیشن فی خودش رو باید بدیم. TRP ریستوریشن نداره، یعنی اینطور نیست که اگر منقضی شد تو 90 روز بعد از انقضاش میتونیم مثل TRV ریستور کنیم. TRP منقضی شد دیگه منقضی شده. برای TRP یه چک لیستی هست رو خود وبسایت اداره مهاجرت، ولی اون چک لیست نهایی نیست. راستش بخواید اون چک لیست اتفاقا یه چیز خیلی بیسیکی هستش و اسنادی که ما میذاریم خیلی خیلی فراتر از اون هستش و بعضی وقتا همونطور که گفتم به چند صد صفحه میرسه. حتی ارسال این پکیج TRP به صورت پستی خیلی خیلی نکات و ظرافت‌ها داره. آدرسش، پاکتش، چی باید روش بنویسیم،
به چه شکلی بفرستیم، اینها همه مهمه. اپلیکیشن فی داره. اپلیکیشن فی TRP جدای از اپلیکیشن فی اون درخواست یا سرویسی که کنارش میخوایم و بیومتریکی که ممکنه بهمون بخوره. اپلیکیشن فیش به زودی از اول دسامبر 2024 قراره بشه $229 خورده‌ای، قبلا $200 بوده. اگر ما یه اپلیکیشن رو پست کردیم و رسید به اون در واقع پروسسینگ سنتر مربوطه، توی 3 حالت این اپلیکیشن ما رو برمیگردونن، اصلا وارد رسیدگیش نمیشن. اگر درست امضاش نکرده باشیم، اگه فی درست پرداخت نکرده باشیم، اگر عکس رو اونطور که گفتن نذاشته باشیم. این عکس خیلی خودش مهمه دوستان، یعنی صرف این که عکس رو باید فیزیکلی بذاریم یه مسئله است، این که دقیقاً به چه شکل باید بذاریم اینستراکشن داره و اگر اینو رعایت نکنید برش میگردونن، اصلا وارد رسیدگی نمیشن. و میدونیم این رفت و برگشته خودش چون پستیه زمان میبره و اگر کسی داره نقض میکنه، مثلا اولردی اوورستی کرده، هی اوورستیش داره بیشتر میشه. ولی اگر که به این مشکلات نخورد و برنگردوندن به ما این درخواستمون رو، وارد چرخه شد، در واقع اون پروسسینگ سنتر یا اپلیکیشن ما رو وارد رسیدگیش میشه، به ما نوتیفیکیشن میفرسته که خب این ریفر شد به یه لوکال آفیس IRCC، یا در واقع ریفیوزال لتر به ما میده، یا یه TRP که درخواست کردیم، چه TRP جدید چه TRP اولیه رو به ما میده. اون اپلیکیشن فی هم که گفتم $229.77 قراره بشه از اول دسامبر 2024. کسایی که قربانیان خشونت خانگی هستن و درخواست TRP میکنن، حالا به جز اینستراکشنی که برای نحوه ارسالش وجود داره، اینا اپلیکیشن فی هم میتونن ندن. بعد اگر پول اضافی هم داده باشیم که اتوماتیکلی به همون برمیگردونن، اصلا لازم نیست درخواستی بکنیم. چند تا کاتگوری هست که اینا در واقع اولویت دار بررسی میشن. اینستراکشن خاصش رو حتما باید در نحوه ارسالش رعایت کنیم تا اولویت دار در واقع بررسی بشن. و حالا اینا نکات بیسیکی بود که در مورد TRP لازم بود من خدمتتون بگم. خیلی مهمه که اولا نقض مقررات مهاجرتی نکنیم، میسرف نکنیم، اطلاعات غلط ندیم، مشکل کیفری برای خودمون درست نکنیم. اگه درست کردیم اقدام صحیح رو بکنیم. دفتر امام جمعه و نماینده مجلس و اینها نمیتونه این مشکل ما رو حل بکنه. به غیر وکیل اصلا نباید این کار رو بسپارید. به وکیل میسپارید، به کسی باید بسپارید که مطمئن بشید که تجربه کافی در این زمینه داره. این کار تجربه محور هست. موفق باشید.